تاجیکستان مظهری من، سرزمینی کم زمین. تو سراسر کوهساری، تو سراسر سنگزاری. چون که فرزندان تو در طول تاریخی دراز هر کجا رفتند مشت خاک با خود بردند. چون که فرزندان تو در جستجوی بخت خود در بیابانهای تفسان دور از تو مردند. هر کجا رفتند مهجور و غریب، در فراقت جفت آنها ناله و اندوه شد. جمله در کوی غریبی خواب گشتند. ای دریغ، آرزوهاشان در اینجا سنگ بست و کوه شد. هر کجا رفتند آنان، یا به مکه یا مدینه یا به غربت یا تجارت، یا گریزه از همه تزویر و کینه، مشت خاکت را به کیسه یادگاری بردند تا اگر روزی بمیرند از قضا در غریبی بی کس و بی آشنا، خاک تو باشد نشانی آخری.